تا به همین الان هنوز که هنوزه هر از گاهی بازم میرم اپیزود 1 رو میبینم. مثلا اینکه از پیشنهادهام اینه که اپیزود 1 رو همه نگاه کنن. اپیزود 1 رو تو نگاه کن، بقیه‌شو ندیدی هم ندیدی. انقدر زیبا استارت خودش رو میزنه، انقدر هوشمندانه است، انقدر گوش نوازه که آدم میمونه چی بگه. استارت اصلا با یک سری چیزای کارآگاهی شروع میشه و یک سری چیزای کلیشه‌ای رو توش میبینیم یا میشنویم، از شکل چیزایی که کنار هم قرار میگیرن تا موزیک و اینسترومنت هایی که استفاده میشه. اما به بخش دوم که میرسه قضیه یکم فرق میکنه. داستان یه پیرمردی رو داریم که حتی حاضر نیست از تکنولوژی استفاده کنه تا بیناییش برگرده و مشخصا میخوام اسپویل کنم، پس اگه هنوز اصلا ترجمه نکردید دیگه نمیدونم چه بگم. درگیر یک خاطره‌ایه که خیلی محدود برای خودش نگه داشته و یک تصور اشتباه داره. با هانیه وقتی تو دیسکورد داشتیم دوباره میدیدیم صحبت میکرد و اینطور که چرا با مامانش صحبت نکرد، تو که حالا کور بودی، کر که نبودی. و اکثر مشکلات هم واقعا با صحبت حل میشن و شخصا همیشه میگم که آثار معمولا به اون لول نمیرسن هیچ. حتی جدیدن ویدیو دیدم که یکی میگفت داستان برای من آزاردهنده میشه اگه همه کاراکترها اوپن مایندد باشن و بخوان حرف گوش بدن یا بزنن یا اونقدر با هم به مشکل نخورن که میفهمم چی میگه و اون طرف قضیه هم متوجه هستم. ولی خب نکته اینه که اکثر موقع ها صحبتی هم نمیشه حتی که مخالفتی توش باشه. اما اینجا به خصوص اصلا بحث صحبت نیست. این عزیز پیر ما انگار میخواد که یه بخشی از اون خاطره رو به یاد نیاره. حالا جلوی از اینکه درگیر مموری بلاک هم هست یا نیست، ولی خودمونیم. مموری بلاک واقعا ترسناکه، نه یادت میاد نه میفهمی هر چقدر فکر میکنی. یک نفر دیگه باید اون قفل رو برات باز کنه انگار، اما در کل با کمک اون ربات خاطره رو به یاد میاره و میبینی که لحظه به لحظه در عین اینکه میتونستی تصور کنی چی میشه با سورپرایز میشی. یا اگه همون اتفاق دقیقاً میفته انقدر زیبا میفته که اشک از چشمات لبریز میشه. و خب جلوتر که میریم میبینیم با یه اثر کاراگاهی سیاسی طرفیم که میدل ایست هم تو خودش جا میده. اگه تا الان نمیدونستید و هنوز سرچ نکردید و اثر رو ندیدید و هنوز دارید ویدیو رو میبینید، و باید تاکید کنم که اثر یک ری ایمیجینیشن از استروبوی. پس اگه پینوکیو یا مشخصا استروبوی رو خونده باشید یا دیده باشید، یک سری چیزا رو از قبل میدونید یا متوجه میشید تقریبا به نسبت اینکه چقدر یادتون مونده یا فنش هستید. به خونده بودم برای بعضی اصلا اینطوری بود که اوکی چون من عاشق استروبوی هستم یا همه چیز رو حفظم، در نتیجه این اثر برام تکراری یا بورینگ بود یک سری چیزا، مخصوصا که میخواد میستری باشه و خب یک سری چیزا رو من از قبل میدونم. اما هنوز برای شخص من با اینکه استروبوی ها رو دیدم و دوست داشتم تاثیرگذار بود و دوست داشتنی، اصلا جوری میخوب میکرد یا درگیر که به محض اینکه گفته میشه پلوتو فلانی من گفتم اینه، در صورتی که خب اگه استروبوی رو دیده باشید میدونید که این قرار با کی درگیر شه ها. ولی خب مثلا من اینطور بودم که پلوتو اینه، یعنی این عوض شده و به محض اینکه یکی دیگه رو میگفت یا مثلا یه حدس دیگه ای میزد من هر بار باهاش منفجر میشدم و گفتم پلوتو همیشه به نظرم وجود میفولوژی به عنوان یه چیز ساب کانتکست یا هر شکلی که نویسنده میپسنده تو اثر خیلی جذابه. کلا آگاهی تو از میفولوژی و اینکه نویسنده چطور ازش استفاده میکنه همیشه جذابه. حالا نه به خصوص میفولوژی، نکته اینه که مثلا یک برفرض هولی بایبلی هست، یک انجیلی هست، تو اون رو خوندی و میبینی که توی این اثر چطور داره به اون کلمات تصویر میده، تغییرشون میده، کجاها باهاشون درگیر مخالفت میکنه، همه اینا جذابه دیگه. و اینو اگه حالا ویدیو اسپویلر نبود در اصل میگفتم، ولی یا اگه هنوز دارید میید و اثر ترجمه نکردید در نظر داشته باشید دیدی که به ایران تو اثر هست استریوتیپیکال یکم و اگه اذیتتون میکنه خیلی خوب هیچی، پس همون اپیزود 1 رو ببینید و باز هم بیخیال شوید یا اینکه ببینید. ولی خب دیگه این تصورهای استریوتیپیکال به نسبت همه جا هست دیگه. میتونیم بگیم نویسنده اونقدر که باید آرندیش رو درست انجام نداده یا هر آنچه که نیازه یا ما خودمون کم گذاشتیم. حالا اینا مهم نیست، ولی اوراساوا کلا یه مولتی تالنت دیوانه است که یه فیل نداده این بشر با اثرهاش، حداقل تا اونجا که من دیدم و خوندم و شنیده بودم. مطمئن نیستم عزیزان، تا اونجا که میتونستم سرچ کردم، منبع و مدرک درستی پیدا نکردم، ولی شنیده بودم چریشت مموری هم خودش اوکی کرده. تو کار موزیک بوده این 100% فکته و میخواسته راک بند بزنه اونطور که متوجه شدم و یک سری آهنگ هم روشون کار کرده که همین الان میتونید برید گوش بدید. ولی این یک ترک به خصوص چریشت مموری رو نمیدونم، ولی خب جالب میشه اگه کار خودش باشه و قابل توجه و یه حس به خصوص و عزیزی داره که خب واسم جای اشاره داشت. اصلا شاید از یک جا به بعد به اون خوبی که باید نتونه جلو بره یا حالا بگیم صرفا اندینگش اوراساوا همیشه اینجوریه، ولی تو بدترین حالت من همیشه میگم که پلوتو خیلی به خصوصه. حالا اصلا در کنار بقیه آثار هیچ و خیلی چیزا رو اصلا اپیزود 1 رو من دارم دیگه جدا میکنم به نظرم از اون توی لول دیگه‌ایه، ولی اثر به شدت ترتمیزه که هنوز میتونه مخاطب خودش رو پیدا کنه که بگه عجب مسیری بود طی کردیم و فوق العاده بود و دمت گرم کینگز ورک. حتی همون پایانش هم که میگم پلوتو یهو سایت چنج میکنه من اوکی ام
میگیرم با شخصا، مخصوصا که از قبل چیده شده بود که این کاراکتر اینطوریه فلان اونقدر بد نیست و لذت میبرم در کل یک کاراکتر بالاخره تغییر کنه تو یک شرایط درست. شاید یک سری چیزا به اون سطح از فوق العاده بودن خوب در نیومدن ولی خیلی اوکی ان در وقت این حالت هم برای من. اون موقع که اثر رو دیده بودم خیلی بیشتر راجع به چیزهای مختلف نوشته بودم، به خصوص پایانش و کلا مسئله تاثیر اندینگ تو هر اثری، نه فقط پلوتو، اصلا کل اون مسیری که طی میکنه، نقاشی باشه، روح باشه و سر این قضیه اندینگ ها مثل سولز ها که همیشه میگم یه ویدیو مجزا واسش درست کنم که دیگه همیشه رفرنس بزنم به همون ویدیو و این ویدیو رو الکی 40 دقیقه طولانی نکن. ولی پسر اصلا یعنی ریدم تو نتفلیکس، یعنی با این روش پخشش که میبینه تو همه اثرها، از همین پلوتو گرفته تا جوجو و الی آخر، تازگی هم که لیک زده بود، اصلا این روند چیز میز دیدن واقعا خوب نیست. اجازه نمیده بری یک سری سوالا رو برای خودت طرح کنی یا از چیزای ریز و درستی که قابل توجهه و وقتی فرصت داشته باشی بهشون توجه میکنی لذت ببری، و یا حتی یهو میرسی که پیش خودت میگی اوکی حالا من یه سری چیزایی که اثر داره رو بررسی کردم، وارد اون بخش استعاره‌ای بشم یا یه سری نشونه‌های بیشتر رو سراغشون بگردم. کاملا بی خیال اینجور چیزا میشی و یک مسیریه که سریع رد میکنی، تموم میکنی و میره. و من مخالف بینج واچ کردن نیستم، لذت بخشه، ولی یه جاهای به خصوصی حداقل خودم اون فاصله ها رو به خودم میدم. اینطوری هم که اوکی بذار بین این اپیزود تا اپیزود بعدی مثلا 2 روز نگاه نکنم، اون 2 روزم هیچی نبینم و اثر فکر کنم، اون حسشو برای خودم نگه دارم. ولی خب مشخصا این اتفاق برای خیلی نمیفته. اثر به محض که ریلیز میشه بعضی کسا کرم دارن، طرف میره اندینگش رو میذاره و همه میدونن اندینگش چیه، اینجوری که خب بی خیال ولش کن دیگه. اصلا غم انگیزه واقعا، توهین قشنگ، نمیدونم واقعا چی میتونم بگم، آنتی آرت حتی شاید جای صحبت داره، بمونه برای بعدا. انیمیشن، وایس اکتینگ و این چیزا اوکیه. یه سری چیزایی که نوشته بودم و اون موقع حالا فاز آنالیستوری داشت ولی الان صرفا بهشون اشاره میکنم و میخوام بکشم عقب، از چرخه تنفر یا چیزها گرفته تا تجربه مانگا و چقدر ادپتیشن خوبیه، تفاوت پلوتو با استرو بوی و اثرهای دیگه مشابه و همه چی. به طرز جالبی باز هم راجع به اپیزود 1 نوشتم در حالی که تو تجربه اثر اون موقع خیلی جلوتر بودم و هی برمیگشتم به اون اپیزود انگار که چطور تو اثرهای مشابه بعد اون اینتروداکشن همه چی یه پیس سری میگیره ولی اینجا یه حرکت بولد و متفاوتی میزنه که اصلا و بازم در رابطه با این ریلیز و اینا نوشتم و اینکه چطور خودم فاصله میدادم به تجربه و اینا. اصلا خیلی خوب میشه که انیمه مثل این دان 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 باشن که فکر میکنم تا حالا ندیدم انیمه این شکلی باشه. 3 اپیزود اومدن توی سینما منتشر کردن و یک تجربه 1-2 ساعت اول خودشون رو گذاشتن اونجا. بعد حالا موقعی که اثر بیاد یا بازم هفتگی میاد یا بقیه‌اش یه جا ریلیز میشه، ولی حداقل اون 3 ساعت اول هم یه بار فرصت این داشته که تو سینما ریلیز بشه، یک درآمدی رو از اونجا کسب کنه، هم که یک فاصله‌ای بده تا بعدش که اثر میخواد بیاد. کلا ناراحتم که میگم پلوتو فرصت این صحبت کردن و لذت بردن از خودش رو از دست داد به خاطر یک سری مسخره‌بازی پلتفرم ها و سیاست پشتش. و راجع به ادپتیشن به خصوص بیشتر نوشتم و اینکه بعضی موقع پیسینگ انیمه ها اصلا خوب نیست نسبت به مانگا، ولی اینجا اوکیه و جزئیات و شاخ و برگ دادن به این مسئله که میگذاریم فعلا. ولی همین قشنگه که تو بتونی اون کند بودن رو هم اگه میخوای تو داشته باشی ولی پیسینگت آف نباشه. جدا از اون بیشتر از پیسینگ و اینا باز دوباره در مقایسه با اپیزود 1 نوشته بودم که میدونی تو سالها منتظری صدای اون پیانویی که توی مانگا نمیتونستی بشنوی رو بشنوی، یه چیزی رو جوری ادپت کنی، جوری بهش صدا بدی که تاثیرگذارتر بشه حتی و زیباتر. انقدر دوست داشتنی اثر با اینکه به شدت دیالوگ هویه، دیالوگ اضافه‌ای تو اصلا من حس نکردم. چندین بار که سراغش رفتم اکثر کس و کاراکترها رو دوست داشتم و به طرز خیلی زیاد و آزاردهنده‌ای یه سری جاها زیاد نوشتم راجع به پلوتو، چون موقع دیدن هم اصلا میگم فاصله میدادم که به یه سری مسائل بیشتر سرچ کنم یا سرشون وقت بذارم و مثلا اندرم نگاه میکنم اپیزود به اپیزود دقیقاً تایم زدم که دقیقه 27 و 3 ثانیه معنی مردن انسان، تجربه آینده، AI، خدا بودن، تنفر، فلان فلان و این چیزا بمونه برای بعدن. مهم اون ایمپرشن کلیه که من داشتم از اثر و خب میدونم بیشتر راجع به اپیزود 1 صحبت کردم و خیلی چیزا میشه سوار شد، ولی حس میکنم حرفم رسوندم و اینکه چه تجربه کاملی میتونه باشه یک سری چیزا و چه چیزایی تو خودش جا میده. انقدر فرض کن مثلا دیتا بریزی تو یک نفر اصلا تبدیل به
چی میشه، چی براش مهم میشه یا نمیشه، اولویت ها و کنترل های اون چیز و پتانسیل اینو داشتن که به چی تبدیل میشه، چطور انتخاب میکنه، چی به چی سنگین میکنه، تجربه ها و احساسات نامتعادل شدید، از بین بردن بالانس. اصلا چطور اگه یک نفر این همه حس تو شخصیت توی خودش جا بده شاید اصلا پا نشه از خواب. اگه اون بالانس رو داشته باشی و بیدار بشی، واکنش معمولی میری به اکثر چیزا، منطق اعدام، تقلید، اصالت، دروغ، البته خب چیزای دیگه هم درگیره، دشتی از گلها، نقاشی و روح. میگم چیزای زیادی نوشتم، تهش قلبمون پاکه و صرفا واکنش متفاوت داریم نسبت به چیزی که ممکنه اون واقعش برامون یکی بوده باشه. چیزای مختلفی و همینجوری بیشتر روشون دست گذاشته بودم، ولی الان به نظرم صرفا اشارهش کافیه. یالا یه سری بازی سیاسی هم خودش داره که خب راجع به اونا به خصوص بیشتر میشه صحبت کرد، مخصوصا به عنوان مایی که تو میدل ایست داریم زندگی می‌کنیم. و چیز دیگه ای نیست. این بود تجربه من از پلوتو. هنوزم بعد این هم مدت راجعش صحبت میکنم، لذت میبرم. به خصوص اپیزود 1 نظر شما راجع به پلوتو چی بود؟ انیمه‌اش دیدید یا نه؟ این ویدیو رو حس میکنم خیلی احتمالاً بدون که تجربه کرده باشن دیدن، به خاطر اینکه اونقدر و اونطور که باید بهش توجه نشد. چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از ویدیو شما لذت برده باشید. اگر چیزی جا انداختم یا فکر میکنید مثلا یه تم به خصوصی هست که روش دست نذاشتم، ممکنه یادم رفته باشه، پس اشاره بکنید تو کامنت ها. ولی از اون طرف هم ممکنه نگه داشته باشم که بعدا بخوام یه ویدیو مجزا درست کنم راجع بهش. و همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.